توی این ویدیو قراره بریم سراغ ماجرای دوتا از اولین قاتلای سریالی تاریخ و از انگیزه ها و داستان های عجیب زندگیشون بگیم. پس تا آخر ویدیو با من همراه باشید. طبق نوشته های مورخان بزرگی مثل سیماچیان و بانگو میشه گفت که قدیمی ترین قاتل سریالی که اسمش در تاریخ ثبت شده کسی نیست جز لیو پینگلی، شاهزاده چین از سلسله هان. لیو پینگلی توی خانواده معتبر لیو از سلسله هان غربی در سال 206 قبل از میلاد به دنیا اومده. اون پسر لیو وو، شاهزاده لیانگ و نوه امپراتور ون هان بود. در واقع همین نفوذ و قدرت اشرافی که داشت باعث شد تا در سال 144 قبل از میلاد پسرعموش یعنی امپراتور جینگ هان عنوان شاهزاده جیدونگ رو بهش بده تا بر منطقه جیدونگ که در استان شادونگ امروزی واقع شده حکومت کنه. اما چیزی که اسم لیو پینگلی رو به بدنامی مشهور کرد موقعیت اشرافی و موضوعات سیاسی نبود، بلکه دلیلش قتل‌های زنجیره‌ای گسترده‌ای بود که مرتکب شده بود. سوابق تاریخی نشون میده که اون اغلب در کشتارهای وحشیانه شرکت می‌کرده و رهبری دسته از جنایتکاران رو هم بر عهده داشته. اون شبانه به خونه مردم حمله می‌کرد و اموالشون رو غارت می‌کرد و بعد از اینکه به خواسته هاش میرسید خیلی بی‌دلیل از سر تفریح جون مردم رو می‌گرفت. گفته شده که لیو پینگلی احتمالاً چیزی حدود 100 نفر رو از بین برده و بعضی هم اعتقاد دارن که این آمار ممکنه خیلی بیشتر از این حرفا باشه. در هر حال به خاطر نسبت فامیلی که با امپراتور داشت کسی جرئت نداشت جلوشو بگیره تا زمانی که دیگه کار خیلی بالا گرفت و مردم اعتراضای گسترده‌ای را علیه لیو پینگلی انجام دادن، طوری که این اعتراضات رو به طور رسمی به گوش امپراتور هم رسوندن تا جلوی این جنایات رو بگیره. امپراتور که دیگه نمیتونست این قتل عام رو نادیده بگیره مجبور شد تا واکنشی به این موضوع نشون بده. با اینکه مجازات چنین جرمی اعدام بود، اما باز هم به خاطر نسبت و جایگاه خانوادگی که لیو پینگلی داشت امپراتور صرفا مقامش رو ازش گرفت و اونو به منطقه دور تبعید کرد. نکته‌ای که در رابطه با لیو پینگلی میشه بهش اشاره کرد اینه که اون شباهت زیادی به قاتلای سریالی خلق شده در کتاب‌ها و فیلم‌های جنایی امروز داره، چون اون هم بدون هیچ دلیل سیاسی یا انگیزه خاصی دست به چنین قتل‌هایی میزد و حتی میدونسته که با این کار داره موقعیت خودشو به خطر میندازه. یکی دیگه از قاتلان سریالی که به بدنامی در تاریخ شهرت داره زنی به نام لوکوستا بود که در سرزمین گال منطقه‌ای در غرب اروپا به دنیا آمده بود. در مورد سال تولد لوکوستا همینقدر میدونیم که در سده اول میلادی به دنیا آمده بود و تحت حکمرانی امپراتوری روم زندگی میکرد. اون دانش زیادی در زمینه گیاهان سمی و دارویی داشت و متاسفانه از این مهارت و استعدادش برای گرفتن جون آدما استفاده میکرد. مثلا میتونسته طوری هدفش رو با سم ترور کنه که مرگش خیلی طبیعی به نظر برسه و کسی به عمدی بودنشون شک نکنه. خلاصه لوکوستا به خاطر استفاده از سم بالاخره توسط حکومت روم دستگیر میشه و به زندان میفته. اما مقامات روم وقتی از دانش زیاد لوکوستا مطلع میشن اونو آزاد میکنن تا از مهارتش در جهت خواسته های خودشون استفاده کنن. اولین مشتری این قاتل سریالی آگریپینا همسر کلادیوس امپراتور روم بود. آگریپینا از لوکوستا خواست تا کلادیوس رو به قتل برسونه تا پسرش یعنی نرو امپراتور روم بشه. کلادیوس پسر دیگه‌ای به اسم بریتانیکوس داشت و احتمال به سلطنت رسیدن نرو خیلی پایین بود. در واقع برای همین بود که آگریپینا قصد داشت تا دست به همچین تروری بزنه. در نهایت لوکوستا در ظرفی از قارچ که یکی از غذاهای مورد علاقه کلادیوس بود سمی رو ریخت و در نتیجه کلادیوس در سال 54 پس از میلاد مرد و کمی هم بعد نرو امپراتور روم اعلام شد.
اینکه کلادیوس به دست لوکوستا به قتل رسیده توسط 3 از مورخان مشهور رومی مثل تاسیتوس، سوتونیوس و کاسیوس دیو تایید شده. بعد این جریان نرو که حالا امپراتور روم شده بود به سراغ این قاتل سریالی اومد تا بریتانیکوس پسر دیگه کلادیوس که مهمترین تهدید سلطنت محسوب میشد رو هم از بین ببره تا مبادا در آینده ادعای تاج و تختش رو مطرح کنه. نرو خیلی واسش مهم بود که لوکوستا سمی بسازه که یک مرگ سریع رو برای بریتانیکوس رقم بزنه. لوکوستا هم سمی رو میسازه تا بی سر و صدا کار بریتانیکوس رو یکسره کنه، اما این بار سم به درستی عمل نمیکنه و ترور با موفقیت انجام نمیشه. در واقع این سم بریتانیکوس رو صرفاً بدحال و مریض میکنه. بعد از خراب شدن نقشه خب طبیعتاً نرو هم حسابی از دست لوکوستا عصبانی شد و بهش یک فرصت دیگه داد تا سم مناسب رو واسه این ترور درست کنه. این بار لوکوستا بعد از بالا بردن دوز سم اون رو روی حیوانات و زندانی ها هم تست کرد تا این بار از نتیجه فرمولش کاملاً مطمئن بشه. در نهایت ضیافتی سلطنتی در سال 55 پس از میلاد شکل گرفت که بریتانیکوس هم در اون حضور داشت. قرار بود تا نقشه ترور در همین مراسم انجام بشه، اما ریختن سم در نوشیدنی کار چندان ساده‌ای نبود، چون معمولا نوشیدنی ها توسط پیشمرگ ها امتحان میشد تا از مسمومیت احتمالی جلوگیری بشه. به همین دلیل نمیتونستن تا سم را در نوشیدنی بریزن و نقشه دیگه کشیدن. نرو دستور داد تا نوشیدنی ها داغ سرو بشه و همین اتفاق هم افتاد. وقتی بریتانیکوس نوشیدنی رو خورد از شدت داغی دستور داد تا لیوان آبی بهش بدن و وقتی آب رو خورد ناگهان دچار تشنج شدید و در نهایت جلوی چشم همه از بین رفت. دیگه کاملا مشخصه که نرو پیش بینی میکرد که بریتانیکوس احتمالاً به دلیل داغی نوشیدنی تقاضای آب میکنه و خب اونا هم از قبل آب رو مسموم کرده بودن. نرو هم ادعا کرد که دلیل مرگ بریتانیکوس بیماری صرعی که قبلا داشت بوده که البته بریتانیکوس ظاهرا چنین بیماری هم داشته و این باعث شد تا ادعای نرو رنگ واقعی تری به خودش بگیره. وقتی نرو به آرزوش که مرگ بریتانیکوس بود رسید، به عنوان پاداش لوکوستا رو غرق در ناز و نعمت کرد. علاوه بر زمین و ثروت بسیار زیاد بهش اجازه داد تا یک آموزشگاه سمشناسی هم برای تحقیق و البته تربیت سمشناسان جدید تأسیس کنه. نرو حتی پاشو فراتر گذاشت و کسی که باعث شده بود تا به سلطنت برسه، یعنی مادر خودش رو هم به قتل رسوند. چون نرو ظاهراً از نفوذ و قدرت بالای آگریپینا ناراحت بود و میخواست جلوی دخالتش رو در امور حکومت بگیره. خلاصه نرو که به خاطر فساد زیادی که در دوران حکومتش داشت مدام با شورش‌های مختلف دست و پنجه نرم میکرد. در نهایت این امپراتوری در سال 68 پس از میلاد سقوط کرد و نرو هم قبل از دستگیر شدن خودش رو از بین برد. امپراتور جدید شخصی به نام گالبا بود که قصد داشت روم را از فساد پاک کنه. این وسط لوکوستا که به واسطه قتل‌ها، ترور افراد مشهور و همکاری که با نرو داشت به بدنامی مشهور شده بود، خیلی زود توسط گالبا دستگیر شد. طبق گفته بیشتر منابع لوکوستا در ملأ عام تحقیر و بعدش سوزونده شد، اما بعضی منابع در نوع اعدام اون تردید دارن و این اتفاق رو به طور دیگه‌ای بیان میکنن. در هر حال به خاطر تنفر زیادی که اکثر مردم و به خصوص امپراتور گالبا از لوکوستا داشت، همه منابع بر این عقیده هستن که لوکوستا در مقابل چشم مردم و به شکل دردناکی اعدام شد. و این بود ویدیوی ما در مورد 2 از اولین و منفورترین قاتلای سریالی تاریخ. اگه از ویدیو خوشتون اومده، لایک و کامنت و سابسکرایب فراموشتون نشه. زنگوله نوتیفیکیشن هم حتما فعال کنین تا اولین نفری باشین که میاین و ویدیو جدیدمون رو میبینین.
مرسی که تا اینجای ویدیو با من همراه بودین. تا ویدیو تاریخی افسانه بعدی مواظب خودتون باشید.